واقعا من خودم پوستم کنده شد. یه لحظه احساس آره که واقعا. الان بلند میشه میگه ساکت شو بس دیگه، کن، بس بس کن. کن. اه. تمام کنیم خانم عزیزاده؟ نه چشم. مگه میتونه نگفتی نظر من شادوی اشتباه باشه. آقای سان میتونه مگه دانش من نگفتی تو این شادوی لحظه کم باشه خانم آقا عزیزاده. اصلا شاید باشه من دارم شما رو گمراه میکنم. یه لحظه ریلکس باش. نه، من ریلکس. مگه نگفتی شادوی خوبی داره؟ این نگاه کنید، ما همیشه که کار میکنیم همیشه یه ایکویتی بیکار هست، هرچند که موضوع به معاملات ما هم مرتبط نمیشه. آره نه من توی سشنم خیلی سمونبک نبودم. آره نه ولی جایی که یکم کارم تموم شد که متوجه دیگه شدی. بیخیال نمیشدم اصلا. تمام کنیم خانم عزیزاده؟ نه چشم. چشمانتون بی بلا. حرف خانم عزیزاده است این بازی. ای بابا به خدا. سپاس از اینکه به نظر من اهمیت میدین. بالاخره شما کمک ما کردین خانم علیزاده. کمکو کردم. به خدا الان شما تردیستوری ببینید رد پای شما هست. اصلا فوت پرینت و مبناش فوت پرینت شماست. وگرنه اون که الکیه فوت پرینت. فود پرینت هم مگه کار میکنی شما آقا صالحی؟ تا دیروز فقط گفتین با وی وپین که اصلا داخل فوت الان پرینت اومدین اینجا گفتین زدن ATR که خانم گفتین علیزاده. فود پرینت. یه نیست علیزاده. اصلا اینایی که شما میگی من نمیدونم چی هستش آقای صالحی. نزن. اصلا این ستاپ حرفه‌ای این بابا چارت تر و تمیز نشون میده که یه عقبه خوابیده. بی خود و بی جهت نیست. آقا صالحی نمیخوای بگیری؟ میگم خانم علیزاده ببریم شما میگی بگیرید. من ریلکس شوخی باش ببخشید اوکی. من که شوخی ندارم شما میبینید باشه من عصبی بستم. اگه شدی. اجازه بدم من بلند شم. عصبی تموم شد روز خانم علیزاده شما باید یه روز تموم نشده برا آقای من صالحی تموم ساعت شده. 6:30 بس خانم علیزاده مگه نیم نزدیک نیستش ساعت چیکار شما یه جوری می‌خوای؟ میگین روز بابا حالا تموم یه شده 2,000 انگار الان دلار لایو کمتر بازار بگیر. 2,000 دلار من که راضیم. ماشاءالله شما انقدر دیدت بالای رو 2,000 دلار داری سرمایه گذاری میکنی. دیگه ATR خوابیده خانم علیزاده ها. پوزیشن زیاد باز میکنی میره بالا پایین استاپ میزنه. از ما گفتم. من گفتم نمیدونم نگی ATR آقای چی صالحی هست. شما. من گفتم نمیدونم ATR چی هست باورت نشد. حالا من به شما یه راهنمایی خیلی کوچیک میکنم. مراقب باش. آخه من اصلا با ATR کار نمیکنم. بالاخره تاثیر که داره. خب وقتی کار نمیکنم وقتی نمیدونم چی هست. خانم علیزاده گوش کن. این مارکت سودشو داد. تمومه. شما گرفتی دیگه. بله. همون جایی که گفتم من که بگیر. تکذیب نکردم. همون جایی که گفتم بگیر به خدا سودشو داده بود. دستم هم روی موس نیست خانم علیزاده. خب باشه چه من- رفتی داره؟ من راضیم. نه میگی سودتو گرفتی میگم بله. دست درد ولی نکنه. خانم علیزاده کاش یه روز جان فردا FOMC ترید کنی. فردا گفتم چی؟ خانم علیزاده فردا چی؟ فردای FOMC یه روز ترید کنی. چرا؟ بالاخره آها. اونم سعادت خودشو داره. آره پس شما بازار میخوای ترید کنی درسته؟ بازار بله مثل اینکه خانم علیزاده بازار جون گرفت نیم اصلا. ساعت دوم نیاز داره. بازار جون گرفت آخه نگاه کن چه کندلی زد. این کندلا خانم علیزاده وفا قشنگ نداره. اینا پولبک شادوی بیش قوی. نیست. عزیزم شادو آفر. چیه؟ یه شادو؟ پولبک قوی زدش. خب دیگه- شادوه دیگه. پولبک کاری به پولبکش ندارم. کند بادی به این خوبی. به. بادی شما نکنید دست اینا. بادی ما نگاه عالی. می‌کنیم. مثل یه فیلم سینمایی تماشا میکنیم. بادی الان عالیه. میخوای وارد بشی وارد شو. چشم. ولی خانم علیزاده جدا میگم شما به قول آقای سعدی مهارت فروش هم دنبال کن. واقعا استادیم. به پای شما نه نمیرسم. والا ما کوچیکش. درس پس میدم. نه زینب. پولبک زد دیگه شارپی میره بالا. بره بالا. ما گنجش روزیم خانم علیزاده. یه تیکه رو میگیریم و خداحافظ. علی بقیه‌اش باشه مال مگه تریدرهای نگفتی حرفه‌ای است- مثل امثال شما. مگه نگفتی استاپ شده؟ خب بگیر سود کنی. دیگه وقت که مگه داری من چه مگه من کاریه؟ گفتم تیپی هم شد. تیپیمو که نگفتم چند تا تیپی خوردم. خب خودت گفتی چرا؟ خودت گفتی همش استاپ شده. نه. نشون میده که استرس شما به قدری بالاست که کلام منو همش متوجه نمیشه. استرس هم دارم طبیعیه. نداشته باشم آنورمال میشم. نه والا من که نه.
شما که خب چی آقای صالحی؟ بگین، من که تحلیل ندارم، شما از تحلیلتون بگید ببینیم. من وارد پوزیشن بشم تحلیل میگم دیگه. الان به نظرم همچنان بازار چیه؟ سعودی نزولیه؟ شما بگو من تایید کنم. بابا من که 10 بار مارکت رو تحلیل کردم خانم علیزاده. کجا 10 بار تحلیل؟ ای من بابا. همش بهت بابا گفتم وارد تحلیل شو. که با آدم بابا تیپی من نمیده. همش بهت گفتم وارد شو. اوکیه. دست درد نکنه. 1 در دنیا 100 در آخرت نصیبت کنه خانم علیزاده، به خدا. این یعنی دین الان برگردن من دین لطفاً بگو گذاشتی. 100 در دنیا 1 در آخرت. حالا دیگه این بیشتر میچسبه به هر من. آنچه که مایلی دیگه بالاخره. فقط دین شما رو من چجور پاسخگو باشم خانم علیزاده؟ نمیخوام. من نه، فی سبیل الله رانم. نزن این حرفا. نزن این اصلا هیچ حرفا. دینی به من نه، نداری. نه، نه. نگران نباش. من ناراضیم. باید میخواین یه تحلیل بگم؟ بگو راحت باش. من میگم برمیگرده به ویوا. جهت نماد اصلا نزدک هر چی تقریبا دوست از این داری. جایی که هست یه خورده نزول میکنه. دلت قرصه به اون پولبکه، ولی اون پولبک ها وفادار نیست. حالا از من حالا من تحلیلمو بگم. بگو شما. وقتی پول بک میزنه چجوری برگرده؟ پول بک به این قوی. پولبک که من میگم معتبر نیست. چرا میگی معتبر نیست؟ مگه نگفتی شدوی نظرم خوب؟ آقا. مگه میتونه نگفتی نظر من شدوی اشتباه باشه. آقای سان میتونه مگه دانش من نگفتی تو این شدوی لحظه کم باشه خانم. آقا اصلا باشه. شاید من دارم شما رو گمراه میکنم. یه لحظه ریلکس باش. نه، من ریلکس. مگه نگفتی شدوی خوبی داره؟ من گفتم شادو زد، گفتی پولبکی، گفتم این شادو میبنده، شادو هم بس. خب شدوی خوبی داره یا نداره؟ من نمیدونم، سوادم کمه خانم عزیزاده، چی بگم؟ من اطلاع ندارم. بابا تو رو خدا اینقدر شکست نفسی نکن آقای صالحی. خانم عزیزاده بیا تمومش کنیم بابا. شما همین الانش هم بردی، بذار این. کی گفته من من بردم؟ میگم شما بردی کی گفته؟ دیگه بالاخره. معلوم نیستش اعتماد که. به نفسی که شما داری نشون میده که اعتماد به کار رو نفس که امروز در آوردی خانم علیزاده. اعتماد به نفس که نذاشتی آره. ما از این دوئل سربلند بریم بیرون. ایشالله که سرافکنده سربلند. کردیم ما از رو کجا خانم میدونی؟ علیزاده شاید امروز. من سرافکنده شده باشم. نه اصلا این رخ سرافکندگی نیست. این رخ سرافکندگی. نگاه کنید. کدوم رخ؟ سر پایین ماش... مستعسل. ماشاءالله این حرفو نزن. ناراحت میشم مستعسلم ازت. الان من. ای کاش یکم بیشتر تمرین میکردم خانم علیزاده. ای کاش تمرین میکردم کم نمیوردم اینجا دیگه. شما زدی ما رو. مگه شما کار نمی کنی؟ استراتژی نداره دیگه. ما تمرین ضعیفیم نمیخواستی خانم که آقا صالحی. ولی خدایی ربات تمرین رقابت چی؟ ربات. نه ربات ما مشکل داره. نه مشکل نداره، میگم تمرین میخوام. آها تمرین میخواست. آها بچه از اینجا به بعد هر وقت با هم توافق کنید تموم میشه. خانم علیزاده جان دست پایانو بده و بریم. به خدا نگاه نکن. من انانسشون هم خودتون بگی ممکنه پایانشو. چون آقای سعدی گفتن هر کی منفیشم کمتر باشه، من بستم رو اون. بسی رو منفی نتیجه کمتر. تازه اون نموداری که آه. کشیدین هم هست. چی اون تحلیل میتونه کردی خانم تا علیزاده اونو؟ نگید دیگه. نه اینو الان اینجا نگید. باش. دیگه اینو البته شاید هم دارید دروغ میگید بگید. آره میتونی دروغ. آخه خانم علیزاده که اصلا متخصصه. تخصصشه متخصص تو چی؟ دروغ. دست شما درد نکنه آقای صالحی. بالاخره مهارت میخواد خانم علیزاده. به خدا من تمایل دارم یاد بگیرم از شما. بالاخره هنره. آدم هر هنری یاد بگیره یه جا به کارش میاد. آقای صالحی دست شما این درد مهارت نکنه. خانم علیزاده. من خیلی جاها رو درست راهنمایی کردم. خودت نگرفتی جا موندی، من چی کار چه کنم؟ جالب. نگفت همه جاها رو درست گفت، خیلی جاها رو درست گفت. خیلی جاها رو درست راهنمایی کردم. از همون خیلی جاها وین ریت خوبی میتونستی بگیری آقای صالحی. خانم علیزاده ببین مارکت داره رنج میشه. این رنجا استاپ زنه ها. خب بشه. از ما گفتم. مارکت همیشه سورپرایزه برای ما. ما هیچ وقت نمیتونیم نه خانم 100% پیش بینیش کنیم. ایتیار 475 چه سورپرایز. بیا واقع بین باشیم. از این دیالوگای همیشگی و تکراری دست برداریم. بالاخره شما یه تریدر حرفه‌ای هستی الان. ترید هیستوری تو پر کردی با تیپی. چه سورپرایزی. چی؟
آقای صالحی میگم سورپرایزی نداریم امروز. اوورنایت چطور بود خانم علیزاده؟ کمکت کرد؟ اوورنایت که من برای شما پیش بینی کردم. نه من کاری برام پیش بینی دست در نکنه. مگه یک در شما دنیا نمیخواستی اوورنایت؟ چیزی 100 در میگیرید آخرت دلیلش کمکت یادتون کنه. نره. آره بگیرم میگم. اوورنایت رو من برای شما پیش بینی کردم. احساس میکنم دیگه صحبتاتون خارج از معامله شد. میگم چیزی میگیرید یادتون نره توضیح بدید. نه من که اصلا ندارم. من خانم علیزاده است. یه کمک هم کرد گفت صدا رو ببندید و خانم علیزاده با بستن صدا لاتیه که وارد شاخص نزدک میکنه. خداوندا لوریج اکانت هم بالا و دهلاتیه که تزریق میکنه رو ارتیک. آقا یه سوال، یکی از چیزایی که برای ما مهمه میگیم سوداگرا باید رو CFD کار کنن چیه؟ اینکه میتونیم روش لوریج داشته باشیم دیگه، چون میخوایم سوداگری کنیم، خرید و فروش کنیم. خب ما این لوریج رو که داریم، WM مارکت لوریج زیاد میده، واقعی هم میده، چون بعضیا هستن لوریج رو میدن اما اون استاپ آوت لول شما رو هم میبرن بالا، یعنی عملا انگار الکیه یا مارجیناتون رو زیاد میکنن. خب چون این اتفاق تو WM مارکت نمیفته. حالا میخوام چی بگم؟ لوریجتون جدا، WM مارکت 20% هم کردیت میده به شما. یعنی اگه مثلا $10,000 داری، جدای از لوریجی که داری، با $12,000 میتونی معامله بکنی. دیگه چی میخوایم؟ از این بهتر. اصلا یه ایندکس حجم باید به نام علیزاده والیوم موافقم. ایجاد بشه. آقای سعدی شما هم؟ ببین من خانم همینجوری علیزاده فقط من تصورم نه چون آقای سعدی قویه. واقعا شما هم؟ نه من چون تصوراتم قویه تصور کردم یهو مثلا یه حتی حجم تو دلتا هم خبری نیست خانم علیزاده. خب بابا باشه نباشه چیکار کنیم؟ من شاید خواستم همه- راهنماییتون رو ببین، با راهنمایی جوابگو باشم. شاید همه روزای مارکت خبری نباشه، اینجوری که همه باید تعطیل کنن. خانم علیزاده مگه شما الان میتونی فردا رو پیش بینی نه کنی؟ والا. خب من دیگه خواستم راهنماییتون رو اومدیم و با فردا هم راهنمایی. همین جوری بود، پس اصلا تا یه نمیگیریم. سال دیگه همین جوری بود. نمیگیرم خانم علیزاده. نمیگیری؟ نه مگه شما کار ترید نی؟ باشه بالاخره ترید خیلی وقتا فقط کارمون نگاه کردن تا میشه. یه سال؟ گر صبر کنی تا یه زقوره سال؟ حلوا سازی خانم علیزاده. بی خیال. چرا تا یه سال با خودت این کارو کنی؟ تا یه سال که نه. نه بابا یه سال چه و یه FOMC بیاد همه رو به هم میریزه. خانم علیزاده کی دلش میادش؟ خوشه. میدونی کی میاد؟ والا فکر میکنم فردا شب صحبت ترامپ بالاخره تاثیرگذار، موقع انتخابات هم خیلی جهت داد به مارکت، برنده شدنش و اون 2-3 روز خیلی جهت داد. حالا امروز رو بچسبید ترامپ. کلا این برنامه ما همش شروعش اگه اشتباه نکنم اپیزود 1 درسته با انتخابات آمریکا بود. همه چیمون با ترامپ آره بود. دیگه ترامپ افکت. اگر همچنان هر دو نفر توافق بکنید که تموم بشه تموم میشه. بسم الله. خانم نه علیزاده میتونید هم نکنید، من فقط دارم یادآوری میکنم. من هیچ من توافقی که- با شما ندارم آقای ای صالحی. بابا. بیایم با هم دوست باشیم خانم علیزاده. دوستیم. ما تو یه حوزه خب همکاریم. دوستم ولی نمیخوام با توافق کنم، چه کاریه؟ عالی. اصلا شما بهترین دوست منی از همین امروز. خب من وارد پوزیشن شدم، چه جهتی؟ چرا؟ روی چی؟ بای گرفتم روی نزدک، چرا؟ بالای وی وپ یه کندل قوی دیدم. یه نکته رو باز بگم، کسایی که در برنامه شرکت کردن من کاری به سبکشون نداشتم، ریپورت ازشون دیدم، مصاحبه شدن، اما الزاما اگه دوئل ما همش شد والیوم این هیچ معنی نداره. نه الزاما من تایید میکنم نه میگم بده. اینجا من صحبتی در مورد روش ها و اینها نکردم. حالا توی یوتیوب خیلی من از این صحبت ها در محتوایی که خودم داشتم کردم. در کانال تلگرام ما حتما عضو بشید، اونجا کلی فایل صوتی تخصصی از اونجا صحبت کردم. در این برنامه کاری به سبک بچه‌ها ندارم. آه خانم میکشی علیزاده آقای پوزیشنی صالح. که باز میکنی سکوت مطلقه. کندل اول که خواست به ما یه حالی بده شروع آقای- کردیم. این رسمش نیست خانم علیزاده. این آقای رسم صالحی چرا فضای آه حرفه‌ای میکشی؟ ایجاب یه جوری میکنه آه که آدم کشیدی به حرفه‌ای خدا، عمل کنه. خانم اصلا یه علیزاده جوری ببین. شدم. ببین کندله داره میریزه. داره میریزه از آسمون داره ملک میریزه با خدا رو شما نمک میریزه داره میریزه بلند شو به خانم به. علیزاده. به به
دستش درد نکنه داره میریزه. ایشالله که سلتو فول تیپی کنه خانم عزیزاده. ما مثل شما نیستیم شانتاجگری کنیم. ما به فضای حرفه‌ای احترام میذاریم ولو اینکه بازنده از این چرا؟ مسئله بریم بیرون. احساس میکنم احساس میکنین چی؟ من که خیلی وقت اصلا پوزیشن ندارم. لوز استریک شدیم و تمام. میخوام عزیزادم جان استاپ هم که میخوره بعد با وقار استاپ بخوره. شما زیاد با وقار بخوری. استاپ خوردی؟ من اصلا تخصصم خانم عزیزاده. که استاپ بخوری؟ بله. با وقار؟ استاپ مال مرده. مردی که استاپ نخوره به درد نمیخوره که. ای بابا به نظرم نظریت رو عوض کن آقای صالحی. حتما. آخه چشم. نمیشه که تو بازار همش استاپ بخوری با بالاخره. افتخارم اعلام کنی که نه خوبه. استاپ خوردن؟ بالاخره جزوی از بازاره نمیشه نادیدش گرفت. منم همین می‌بینم. ولی همیشه نه. اگه همیشگی بشه دیگه من میگن خانم علیزاده از قدیم میگن شلخته درو کنی چیزی گیره. خوشه چین ها اون خوشه چینا مایی. اگه شما مهلت بدی یه یه $100 $50 یه درصدی هم بیاد تو جیب ما. ضرر نداره. ایشالله بیشتر از اینا بیاد تو جیبتون. ایشالله. ای کاش یه ATR خوبی داشت امروز. چی مثلا میشد؟ معاملات بیشتری میکردیم. ای بابا این همه پوزیشن باز کردی. شونه باز کنم ما آقای نگاه. ما صالحی هیچ، این ما همه نگاه. پوزیشن باز کردی باز ATR میخواستی؟ و 12 ATR خب پس چرا از اول باز کردی؟ دیگه نمیشه خانم عزیزاده باید پوزیشن باز کنی. همینجوری بالاخره بخشی از مسابقه بسم الله الرحمن الرحیم وارد پوزیشن میشی. علا همینجوری. برکت الله. همینجوری رو هوا. این نگاه کنید ما همیشه که کار میکنیم همیشه یه ایکویتی بیکار هست هرچند که موضوع به معاملات ما هم مرتبط نمیشه. واقعا این بحث سود روز شماری که کارگزاری دبلیو مارکت داره میده خیلی چیز مفیدیه. یه پولی اون بغل تولید میشه. خانم عزیزاده دیگه نم نم باید شسته رفته کنی معاملاتو بری به سمت دست فرود. دادن. آره دیگه صبر کن آقای صالحی مگه اینقدر طرفدار صبر نیستی؟ هی میگی یه سالم صبر میکنم بابا 5 دقیقه است نمیتونی صبر کنی. کدوم حرفتو باور کنم؟ دروغ میگم دیگه خانم عزیزاده. ما از شما بالاخره تو این جلسه یه چی یاد نگرفته باشیم دروغ مهارت یاد دروغ گفتن. دست در نکنه. گفتم اول حرفم دست گفتم در هنر نکنه. آدم هر هنری این میتونه به همه کارش چیز میاد. فقط دروغ از آن یاد بالاخره گرفتی. یه جا ممکنه بگم صبر کن یه جا ممکنه بلند شد بریم. حالا اینکه شما کدومو باور کنی دیگه. خدایی عجب بازاری بود امروز آقای صالحی. نه باب میل نبود نه. شما باب که میل خوب نبود. پوزیشن باز کردی نه به چطور خدا. باب میل بابا نبوده؟ شما یه دونه صدا شنیدی بیشتر که نشنیدی. خب بسی چه ربطی داره؟ نه میگی زیاد آخه باز یه دونه کردی. که میگم یکیشو نمیتونی. مطمئنی، آقای صالحی بقیه‌شو مطمئن قانون نیستی برنامه که. رو میدونی 2 تا پوزیشن باید باز کنی ها حداقل. اگه باز نکردی باز کن. 10 دقیقه وقت داری. آقای صالحی چرا یه خانم جوری نگاه علیزاده. میکنی انگار باز نکردی؟ خانم آره منم علیزاده، یه هنگ کردم مگه اینو من نمیدونستی؟ سپاسگزارم. من خانم یهو علیزاده، ترسیدم. این آقای محبتی که شما کردین فراموش نشدنیه. بسم الله الرحمن الرحیم. تق سل وارد پوزیشن شدی. بسم الله الطاف الرحمن شما الرحیم. بیکرانه. بسم الله الرحمن الرحیم پوزیشن رو باز سل. میکنیم. سله این داره هی زور میزنه میگه برو میگه نه بس. ولی از اونایی میشه که دوست داری یا آقای صالحی بریزه پایین بابا هر دیگه جا که رفت. تکون بخوره که باب میل من نیست. باید دیگه یه بریزه مبنایی پایین. داشته باشه یه نه، نه. اساسی داشته خب ببین، باشه وقتی یه ادله پشتش اوکی، باشه. اوکی. هر موو سنگینی که به درد من نمیخوره. موو سنگین که اصلا میگی نداریم. نه اصلا امروز تکونی نخورد خب مارکت اوکی که. قبول اصلا این- نداری اگه این- بریزه نه یه لحظه خوب میریزه؟ این تکونی که خورد واسه نزدک شوخیه.
صادقانه بخوام بگم. شوخی میکنه مگه نزدیک با بعضی وقتا خوش با حالت بالاخره نزدیکم دل داره خانم علیزاده. بابا، خوش با حالت. منو که بلاک کرده. ببین خانم علیزاده با زبان بی زبانی داری اخلاق حرفه‌ای زیر پا میذاری. خب من وارد یه دیدم پوزیشن اول شدم. برنامه نسبت به بگین شما دلیل جهت. من اخلاق وارد گفتم شما هر پوزیشن سل شدم بالای ویوپم، اما خب یه کندل ریجکت داشتم. این از راهنمای من به شما. گفتم مارکت سل گرفت. قربونت بشم که انقدر منو خوب راهنمایی میکنی. کوتاه بگم خلاصه یه چیزی که خیلی مهمه، روی دیپازیتی که در حسابتون هست بدون کار اضافه میتونید سود روز شمار بگیرید. تشریف ببرید تو کابین معاملاتیتون، لینک های سایت در کپشن هست، توضیحاتشو ببینید و یقینا ازش استفاده کنید. چه خبر آقا صالحی؟ بیخبری. دستات بالاست دیگه، چی بگم؟ دیگه باهات صحبت نکرد؟ نه. اگه باهات صحبت میکنه به منم خبر بده. از اونجایی که منو بلاک من که کرده، گفتم سل خانم علیزاده از دیگه. اونجایی که منو بلاک کرده صادقانه تر، از به این من زیاد دوستانه اهمیت تر، نمیده. از این دیگه بیشتر ممکنه من که بعید بدونم. چیو؟ میگم صحبتایی که کرده گفتم دیگه. گفتم سل، شما هم سل گرفتی. ایشالله که فول تیپی بشه. من اسم میکنم آخر برنامه خانم علیزاده مستقیم به یه تیم تریدی دعوت میشه. از کجا میدونی؟ که بالاخره معلوم نیست. چیه اون ضرب المثل؟ آها، آن جوجه این رو موها آخر پاییز میشمارن. صد من امیدوارم شما برید تو تیم تریده. خب تیم ایشالله ترید واقعا. تیمی اگه قرار باشه بره جفتتون باید بیاید. خانم علیزاده چرا به من این نمیخوام با اهداف آقای- مشترک من فکر نمیخوام با آقای نمی‌کنی؟ صالحی باشم. این خودپرستی، این چی فقط اینکه خودپرستی؟ منافع دارم شخصی برات رو دعا می‌بینی. خانم میکنم. علیزاده دیگه شما از شما سنی چرا؟ گذشته، شما صاحب سگ خب با تجربه. من از پوزیشن اومدم بیرون. تموم کنیم آقا صالحی؟ هر چی شما بگی، ما که نیم ساعته. نیم ریخت ساعته و- میخوای تموم کنی؟ جدی حالا با هم دیگه میاید اگه بعد انتخاب بشه تیم ترید فصل بعدمونه که تیمی هن. 2 نفر با همن 2 روزم باید معامله کنن نه یه روز. با هم تیم میشید؟ با افتخار. قربونتون بشم. چرا حرف نمیزنی آقا صالحی بگی با من کن تیم جفتتون سر اینقدر صحبت. تعظیم پول نه من داره آوردم دلم به خانم تیم علیزاده. مقابلتون میسوزه. یعنی جفتتون خب خوب بودید، انقدر صحبت، انقدر حواستون بود به اینکه چی میگید. تیم مقابل اونجا چی قراره بکشه؟ واقعا من خودم پوستم کنده شد. جدا میگم اگه خونه بودم راندمانم قشنگ 2 برابره. خب این خودش چالشه. بچه‌ها اگه بخواید میتونید اگه با هم اوکیه؟ توافق بکنید تموم بشه. دست بدیم آقا صالحی؟ چه یه اوکی شده که تموم نه بشه. دیگه خانم علیزاده سلو بست گفت دیگه تموم. بلند شم تا دیگه بای جدی بای. حالا میخواین تموم بکنی؟ من نظرم رو نه تمامه. با هم جدی توافق توافق. تمومش. پوزیشن باز دارید نه، من ببندید. که بس اصلا. منم ندارم. بسیار خب شما هم ندارید. خب توافق کردن تموم شد. بریم ببینیم کی برد، بریم ببینیم چی جوری شد. بعدش هم یه مصاحبه داریم که ببینیم امروز چی کار کردن. همچنان با ما همراه باشید. خب بریم ببینیم کی امروز برنده شد. خودتون چه فکری میکنید؟ یه راهنمایی هم بکنم. جفتتون مثبتید و بالانس جفتتون بین 10 تا 11 هزار تاست. یعنی 10 هزار خورده ای. الان صحبت سر خورده ای است. چه فکری میکنی؟ کی برده؟ والا نظر خاصی ندارم حقیقتا، چون حس میکنم که خودم 1-2 تا اشتباه کردم و اگه اون اشتباهات رو نمی کردم فکر میکنم خیلی ایدئال تر بود واسم. ولی خب حالا اوکیه. شما چی؟ ایده ای ندارین جدی کی برده؟ نه منم واقعیتش نمیتونم حدس بزنم. من حس میکنم اون تحلیل شاید خیلی ورق عوض کن باشه. آره اونم میتونه تغییر ایجاد کنه. خب حالا که اینو گفتید، آقای صالحی شما هم جهتش رو درست تشخیص دادید، هم چگونگیش رو، یعنی مثبت $500 اعمال میشه رو عدد حساب. شما چگونگیش رو به نظرم درست تشخیص دادید. این اولین باره که یه کسی رو دارم چگونگیش رو بهش نمره میدم ولی میگم جهت کلی نه، چون حالا دوستان تصویرش رو میبینن.
اون انتهاش رو روند کلی انگار اوپن کلوز چیزی که شما کشیدین سعودی شد، ولی جهت فرم کلی رو به نظرم درست تشخیص دادید. شما 2.5% رو اون که میشه $250. آقای صالحی شما حسابتون $10,608 بود به انضمام $500 میشه $11,108. خانم علیزاده شما $10,201 بودید با $250 میشه $10,451. برنده این قسمتمون شما میشید، خیلی با ما میاید فینال. خوشبختم. اونجا واقعا تجربه خیلی جذابی بود در کنار شما، در کنار خانم علیزاده. واقعا حالا گفتیم خندیدیم، واقعا خانم علیزاده خیلی رفتار حرفه‌ای و دوستانه و هم تجربه بود هم لذت بردیم. خب من حالا دارم فکر می‌کنم انگار ما داریم به یه قاعده کلی میرسیم، هر کی از راه دوری میاد و خیلی سخته براش بیاد اینجا دوباره باید بیاد. اون از آقای شیخیان، از شما. اما میریم فینال. $1,000 اونجا جایزه داره. به همین شکل دوئل. ممنون که تشریف آوردید. سلامت ممنون تشریف باشین. آوردید. مرسی. خیلی خوشحال شدیم. مرسی. بریم با بچهای گپ و گفتی داشته باشیم ببینیم امروز چیکار کردن، چی شد، چی جوری بود. چه خبر آقای صالحی؟ والا چی دیگه خبر خوبی داری دیگه. نه والا بد نبود دیگه، چی بگم آخه. من خیلی هیچ وقت هیچ احساس خاصی نسبت به بعد روز ندارم. بعد روز یعنی پایان روز، آها، پایان پایان سشن. روز. آره، مگه اینکه خودم خرابکاری کرده باشم که خیلی ناراحت میشم. خرابکاری کردی آره. دیگه؟ نه استاپ بخورم اوکی، اما خودم مثلا اوورترید کرده باشم، سیستمم رعایت نکرده باشم. خب و بریم سراغ مسابقه پایانی ببینیم امروز چیکار کردین. جالبیش اینه که نتیجه که معلوم شد شما بردید. آقای صالحی از ساکتی در اومد، خانم علیزاده یکم به ساکت خدا شدن. ساکت نشدم. نه اوکی بود تو طول دیگه آخه من خیلی رفتم رو اعصاب آقای صالحی، یه لحظه احساس آره کردم واقعا. الان بلند میشه میگه ساکت شو بس دیگه، کن، بس بس کن. کن. اه. آره اعصابمو واقعا داری خورد خانم می‌کنی. علیزاده. اینجوری شدی آقای صالحی؟ مهارت قبول خانم داری؟ علیزاده من امروز به این نتیجه رسیدم که فقط به ترید خلاصه نمیشه. شما باور کن یه اینفلوئنسر موفق میشین. این قربونتون خط باشم. این نشون. سلامت بهش انشالله فکر شما بعد این کنم. برنامه. 100% یه اینفلوئنسر موفق میشین. خب خوبه، باز میتونم خوبه بهش دیگه، فکر کنم تعریفه دیگه. برای شغل دومی. نه اصلا ترکیب اینفلوئنسر تریدر واقعا یه پکیج ترکیب خفنیه. کاملا. خب میتونیم با هم دیگه پیش ببریم. کامل. آره نه من توی سشنم خیلی سمونبک نبودم، آره مخصوصا نه ولی جایی که یکم کارم تموم شد که متوجه دیگه شدی. بیخیال نمی‌شدم. هم متوجه شدی بردی یکم خوشحال‌تر، یه آره. انرژی بالاخره بیشتره. دور خدایی بی شدی. تأثیر. شدی نه؟ آخه اصلا صادقانه فکر نمی‌کردم. چون اشتباه کردم گفتم تقاص این اشتباه تو می‌بینی پسر. ولی خب نشد. ولی شانس ندی. یه ذره با میار بود. اما توی لایو این کار نکن دیگه. چیکار نکنم؟ همیشه خوش شانس نیستی. خب من که میگم خوش شانس نیستم. نه امروز خوب شانس آوردی. خب چیکار کنم؟ خب تو لایو اشتباه نکن. آها 100%. این میگن بزرگترین صد. اشتباه همینه دیگه که 100. شانس بیاری تو اشتباه. خانم علیزاده بار جان. چندمه که من دارم ذکر میکنم فرمایشات شما باید کتاب شن. حیفه رایگان در اختیار این جوونا نذار. چه اشکالی داره؟ بالاخره حالا اصلا میدونیم رایگان چه اشکالی اصلا داره؟ میگن آدم یه سفره باز به همون بهای استفاده چیزی رو می‌کنه. بده ارزشش رو بیشتر میدونه. اشکال نداره، من ارزشش رو میدونم، شما هم میدونی. تمام شده بقیه هم رفت. استفاده کنن. کار در اومده است. خب بس بی خیال بریم سوالات بپرسن تموم نمیشه، برعکس بقیه موقعی که ما میگیم یا حرف بزنن. خب بچه امروز خودتون اشتباه کردید یا همه رو درست گرفتید، کاری به نتیجه مثبت منفیش ندارم. چیزایی که گرفتید دقیق عین استراتژیتون بود؟ نه من 3 تا ترید داشتم، یکیش که کاملا اشتباه بود و منتالم یه لحظه به هم ریخت ولی بعدش فیکس شدم. یه اشتباه اونجا کردم، یک اشتباه هم تو اون پوزیشنی که تیپی شد کردم، ولی خب سعی کردم چون میگم بعدش تونستم منتالم رو فیکس کنم، چون برگشت. اگه خروج نمی کردم اونجا، چون درست ست نکرده بودم به تیپیم نخورد. 2 تا اشتباه کردم، یکیش تاثیرگذار نشد خیلی ولی یکیش خب یه استاف بهم هدیه داد. شما چی؟ اشتباه که داشتم ولی خیلی نمیتونم بگم آخه اشتباه بود، چون که من کلا استراتژیمو برای مسابقه تغییر داده بودم و برای هر کدوم از پوزیشن هایی که باز میکردم برای مسابقه یعنی تعدادش برام مهم بودش
که حداقل و حداکثر روی 2 و 3 تا پوزیشن باشه. برنامه‌تون چی بود که گفتین اولیش مثلا مثبت شه؟ دقیقاً چیکار کرده بودین؟ ببینید من برنامه‌م اینطوری بودش که اگر اولی مثبت بشه دومی رو آخر تایم و حالا با یه پوزیشن خیلی 100% مطمئن میگیرم که اونم 100% مثبت بشه. اما اگر اولیش استاپ میشدش و دومی هم استاپ میشد، پوزیشن سومم خیلی برام مهم میشدش. به خاطر همین امروز پوزیشن اولم تیپی میشدش، ولی خب من زودتر بستمش که طبق اون برنامه‌ای که میخوام پیش بره دیگه. شما چی آقای صالحی چیزی رو تغییر داده بودین برای امروز یا نه؟ نه من تقریبا استراتژی همیشگیم بود. میگم خیلی سادم واقعا بود. فقط یک مقدار توی استاپ و تیپی جابجا کردم که سیف بشه. یعنی تیپی ها رو کمتر کردین یا بیشتر؟ نه یه ذره استاپ همو بزرگتر کردم که یه وقت مثلا حالا با یه شادوی الکی ریسک ریوارد رو کم آره. کردی، وین ریت رو بردی یه خورده سعی کردم محتاطانه عمل کنم. فقط همین، بقیهش هم استراتژی که همیشه دارم. بچه‌ها امروز براتون درسی داشت، نکته‌ای، چون تجربه جدیدی بود. چی یاد گرفتید؟ آقا من این که میگم کارگزاری WM مارکت بیمه 5 میلیون یورویی داره، اصلا میدونید به چه دردی میخوره؟ تا حالا به این فکر کردید چی رو بیمه کردن؟ این رو بیمه کردن، چون این اتفاق در طول این سالها افتاده. چیزی نیست که هر هفته رخ بده، ولی خیلی اتفاق ما دیدیم که افتاده. آقا سرور اینا آتیش بگیره منفجر بشه، هر اتفاقی بیفته، یه کارمندشون برای شما آزاری ایجاد بکنه، حساب‌ها رو دستکاری بکنه، اینا بیمه دارن و تمام تعهدات مالیشون رو پاس میکنن. این بیمه به این درد میخوره. یعنی ما دیگه نگرانی نداریم در مورد هر اتفاقی که تو این شرکت داره میفته. میگم زلزله بیاد اونجا کن فیکون بشه، موشک بخوره، پولمون، معاملاتمون با تعهد سر جاش. واقعا درسی که امروز واسه من داشت این که همیشه به استراتژیت پایبند باش و وقتی که کار خودتو کردی دیگه فقط نگاه کن، دست نزن. اگه من امروز دستکاری میکردم اصلا از بین میرفت، چون جایی که اگه نمیبستم برمیگشت و تمام. شما چی؟ من میتونم جواب آقای صالحی بله. بدم؟ ما میتونیم با هم صحبت کنیم. بودین به استراتژیتون؟ آره آقای پایبند بودم. خب خودتون گفتین اشتباه داشتین. خب همون گفتین اشتباه اشتباه اولمو که شما باعثش شدین به هم ریختین. اشتباه دومم هم میگم چون با ربات خوب کار نکرده بودم، بلد نبودم، ریسک به ریواردم به هم ریخت. بعد ریواردم توی مثلا سیرا که تحلیل میکردم خورده بود، ولی توی متا تریدر به خاطر اشتباه هم نخورده بود. ولی اونجا بستم چون من خب بک تست اونجا رو داشتم. خب اینم اشتباهه دیگه. خب آره، ولی اگه پس نمیبستم که دیگه کلا چرا با واقعیت نمیخواین روبرو بشین اصلا؟ درست. بگین اشتباه داشتم، تمام شد و رفت. آره من خب شما چه درسی گرفتید؟ درسش این بودش که لزوما هر روز نیازی ما به ترید نداریم، اینکه خودمون رو موظف بدونیم هر روز باید بشینیم پای چارت تریدمون رو حتما انجام بدیم کامل بشه. نه، همچین چیزی نیستش. خیلی وقتا ممکنه بازار باب میل ما نباشه و ما اصلا اون روز نیازی نیستش کاری انجام بدیم، چون که اگر من امروز لایو بازار بودم قطعا ترید نمی کردم. امروز روز سیستمتون بود؟ روز بدی نبود ولی ایدئالم هم نبود. شما با چی؟ اینکه پوزیشنام بد نبودش، یعنی از پوزیشن هام راضی بودم، ولی نه، اونی که میخواستم نبودش. خب بریم حالا سراغ اصل تفاوتی که دوئل داشت. کجاها دروغ گفتید و بعدش بریم سراغ طرف مقابل. مثلا آقای صالحی شما کجاها دروغ گفتید که بعد خانم علیزاده توضیح بده که آیا اونجا روش تاثیر گذاشت یا نه. راستش من خیلی سعی کردم تمرکزم به کار خودم باشه و اصلا نبستم که این دروغ ها بخواد تاثیرگذار باشه، ولی یکی دو جا مثلا میگفتم که قرار ریورس کنه یا مثلا این مثلا پولبک فیکه، خیلی اعتقادی بهش نداشتم. روی شما تاثیر گذاشت اینا؟ نه اصلا. من آخه من اینجوری بودم که آقای صالحی چی داری میگی؟ آخه میدونستم پولبک فیک نبودش، خیلی قاطعانه اینو میدونستم نسبت به حالا شناختی که به آقای صالحی داشتم،
میدونستم فیک نیستش، ولی خب اصلا اهمیتی هم نمیدادم به صحبتشون. شما چی کجا دروغ گفتید؟ من همه جا رو گفتم. ماشاءالله میگم خانم علیزاده روی شما تاثیر گذاشت؟ قهاریم. آره یه جا تاثیر گذاشت واقعا. میگم آره. یه جا بود من یه استاپ خورده بودم، خب تو ضرر بودم، از نظر منتالی تحت فشار بودم، پوزیشن دوم باز بود. خب من دوتامو گرفته بودم، اصلا نیاز به پوزیشن سومی نداشتم برای قانون دوتا تری. یا خانم علیزاده گفتن که خب دومیت هم بگیر دیگه، ساعت تموم میشه و اصلا نگرفتی، در صورتی که مثلا شاید یه رو 20 دقیقه هم نگذشته بود. حالا دقیق الان حضور ذهن ندارم. بعد من یهو پوزیشن اضافه کردم، بعد استاپ شد، من رفتم توی منفی 1000 تا و ای بدتر میگی از اپوزیشن. خب آره تا 8000 خورده آره منفی شد. دقیقاً. اصلا من داشتم میدیدم 8996، من بستم برای استاپ کمتر، یعنی روزو ببندم با استاپ کمتر. از اون ورم هی داشت شادو میکشید به سمت استاپ من. بعد گفتم خب اوکی یه اشتباه کردی دیگه، بذار ببینیم چی میشه. و رفت به سمتی که میخواستم رفت. یه پوزیشن تو جای خوب ست کردم که مثلا اینو کاور کنه، ولی خب اکتیو نشد دیگه. ولی واقعا نه، یه استاپ حق و یه ناسه. استاپ تا 8000 تا خیلیه. یه استاپ وقتی که یه استاپ هم خوردی، نه استاپ اولش. خدایی اصلا. آره دیگه، ولی آقای برگشتم. صالحی، این که اول برنامه گفتین خوش شانس نیستی نقص شده. به یعنی خدا من اگه رو خوشم. 8000 تا رفته بود اکانتم، اصلا اعتماد به نفسم از دست میدادم، میبستم خب همونجا. من فکر کنم اولا با هم صحبت کردیم، گفتم که ریسکو میپذیرم دیگه. پذیرفتن ریسک بالاخره خانم علیزاده همچین مزایایی هم داره. یه وقت شما رو از بله. قعر چاه بلند بله. میکنه میبره بله بالا. بله شما آره. درست میفرمایید. یه چون استاپ شما هم امروز برنده این، هرچی بفرمایید درسته. نه ولی خب این واقعا پذیرش ریسک کمکم کرد که دست نزنم. حتی اصلا چند بار تو سود رفتم، مثلا نبستم و گذاشتم به اون جایی که میخواستم برسم، چون میدونستم اگه غیر این باشه امکان نداره برنده بیرون بیام. حتی موقعی هم که تموم شده بود گفتم خب به خاطر اشتباهی که کردم احتمالاً برنده نیستم، ولی خب اینجوری نشد. بسیار خوب، ممنون تشریف آوردید، خیلی برنامه ممنون. خوبی شد. مرسی از جفتتون، امیدوارم که موفق باشید. ممنون سلامت از باشین. شما، ممنون از کادر تهیه کننده و همه عوامل. واقعا تجربه خیلی خوبی بود، هم خوش گذشت، هم واقعا کلی چیز یاد گرفتیم، هم در کنار شما، در کنار خانم علیزاده. واقعا خیلی من که درس یاد گرفتم. واقعا سپاسگزارم از شما، از سلامت شما و باشین. از همه عزیزان. سلامت باشین. منم خیلی لذت بردم از آشنایی با شما. انشالله که بتونیم بیشتر با هم کار کنیم، ولی نه. ولی خیلی خوشحال شدم از آشنایی با همچنین. شما و اینکه خیلی هم لذت بردم از برنامه خوبتون. ممنون، مرسی، سلامت باشین. لطف کردید. خواهش میکنم. مرسی. ممنون، متشکرم. معمولا دقت بکنید تو زندگیتون، این تحریکی که شما میشی معمولا شما فردا صبح بلند نمیشی بری دلار بخری. از حس جاموندگی و از دلار جاموندم و این داره میره بالا، شاید بری طلا بخری، شاید بری ماشین بخری، شاید بری خونه بخری، شاید بری لپتاپ بخری. یعنی من با این که درونم قوقاست، اما کارم رو درست انجام بدم، آروم باشم و بتونم تمرکزم رو حفظ کنم. میخوام باز روش تأکیدی بکنم، این نماینده گفتگوی درون شماست. میتونه در دل شما این اتفاق بیفته، خودتون به خودتون این حرفا رو بزنید. یه موقع هست من یه پوزیشن میخوام بگیرم، اصلا یه دونه سل دارم یا هیچی ندارم و احساس میکنم این میخواد بره بالا. کاری به این که اصلا درسته یا غلطه نداریم، فرض کنیم این درسته، نباید اینو بگیریم، چون توی اون روش نیست، توی اون سیستم نیست. تو بازی ترید برنده میشیم، روی موجهای کریپتو میریم، با بیت کوین قهرمان میشیم، بازار سهام سود رو میگیریم، هر روز یه راهکار تازه داریم، با استراتژی و پیش میریم، فارکس هم مثل یه دنیاست، پولا تو جیبمون پر میشه. رقابت دنیای ترید سخته، اما ما میدونیم که چطور برنده
بشیم کریپتو کارنسی بیت کوین رو در دست با خود رو تو این مسابقه